مهم را که امام صادق علیه السلام انجام داد موضوع امامت بود. غدیر فراموش شده بود. من کنت مولا فهذا للمولا را جایش سقیفه گرفته بود. موضوع امامت به کلی گفته ایرانیت بایگانی رفته بود در کارخانه. مردم خبر نبود امامت یعنی چی. امام سجاد که امام محمد باقر علیه السلام مخفیانه شب مورف در زیارت امیر المؤمنین که اون قبرش مخفی بود زیارت میکردن و امام سجاد زیارت علی یاسین که معروف است برای امیر المؤمنین میخوان شد. امام صادق علیه السلام از حالات استفاده کرد از جنگ بنی عباس و بنی امیه. بنی عباس هم که بنی امیه رفته بود. بنی عباس هم شروع حکومت چی بود؟ در فکری مضبوط شروع خوب بود. امام استفاده کرد از حالات. اما کست یک صلوات بخوانیم نام از بنده خدا رو بگم پیش. یک صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. صفوان. یہ صفوان کس کم پیسہ داد کہ بیان قبل امیر المؤمنین را دوباره پیدا کنیشید و برای مؤمنین مؤمنات و برای زیارت کس آماده کنیشید. اولین نفر بعضی هم در زمان امام اشتون بود بعضی گواهی بودن. نه اولین نفری که قبر علی علیه السلام را حدود در 100 سال یا 95 سال انتر که روشناس کراو کرد و دیدی عام مردم قرار داد امام ششم مضمون بود. صفوان پیسه داد که گیر از اینکه سنجیزا بیندازه شده تا قبر معلوم شد. از اون بعد بعضی مزار کسته جور شد. بعضی هم که ایگو خلیفه رفته بود که یک آهو میخواست بیز نبریشی که او آهو برای موضوع یک گنجی مانندی بود استفاده شد تیر نمخورد. نه اونا نیه. اولین نفر امام ششم مضمون بود. امامت را زنده کرد و یاد چون باشه اگر در منی مکتب تشیع امامت از بین رفت دیگر تشیع از بین رفت، نماز از بین رفت، دیگر احکام اسلامی از بین رفت. قدر اهمیت داره مسئله امامت. در مینا که حج رفته بود امام در وسط مینا ایستاده بود. و زمان که مثل از مولی مایک نبود دیگه. ایلا به نفر بود، اینجی نفر بود، ایلا به نفر بود، پس بشی نفر بود، پس چهار نفر. روی بونی خود که است 3 دفعه گفت، 3 دفعه ایلا گفت، 3 دفعه پشت گفت، 3 دفعه ایلا گفت. چند شد تقریبا؟ 12 مرتبه که مسئله امامت در منی مینا در مردم ندارم. گفتم امامت هم به طور کلی فراموش شده بود. این غریب فراموش شده بود. اما مردم را گفت باید به طرف امام. گفت که ما بعد از رسول خدا اولین خلیفه برحق و خلیفه بلا فصل علی علیه السلام هستند. این مردم را گفت از ظالمان. و قوی ترین بحث ها سخت ترین مباحث علمی که منی امامت است امام ششم از مو اشام ابن حکم و بعض اصحاب رو یاد داد که بعضی شما و در روی شاید شما مثلا چی مسئله یا ممکنه کافر شما مسئله علم امامت. علم امامت منی بحث کلام منی بحث عقاید سخترین مباحث است. همونطور که علم خدا آیا خدا علم داشت که شیمون را که امام حسین به شهادت برسندن خب چرا رایش توب نکرد؟